با سلام و درود به همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 113مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هر انسانی نسبت به درک خودش وقایع رو تحلیل میکنه و گاهی اوقات درک غلط سبب قضاوت غلط میشه. این موضوع زمانی مشکل ساز میشه که این انسان برای یک ملت تصمیم گیری کنه. در برنامه این هفته به سخنان آقای بزرگ در دیدار با اساتید پرداخته می شود. سخنان ایشان در زمینه‌های علم، دانشگاه غربی، اخلاق علمی، آینده‌نگری علمی و کار فرهنگی در دانشگاه بود. صحت و سقم قضاوت ایشان در هر کدام از این موارد با ذکر مثال یا مثال‌هایی سنجیده می شود. در روز چهارشنبه هفته گذشته برابر با 20 آبان ماه آقای بزرگ در یک دیدار 2 ساعته با اساتید کشور کلی اظهار نظر و توصیه فرمودند. این سخنرانی با یک روز تأخیر منتشر شد. آقای بزرگ در دقایق ابتدایی این سخنرانی خطاب به اساتید برجسته کشور گفت دانشگاه هم مهمترین تربیت کننده مدیران آینده کشور. خب از این چی مهمتر؟ شما دارید مدیران آینده کشور رو تربیت. بسیار عالی. امیدواریم واقعا در آینده اینجوری بشود. چون در گذشته و حال مدیران کشور یه جاهای دیگه‌ای تربیت شدن که هیچ ربطی به دانشگاه نداره. 36 ساله که این مدیران مدیرن، یعنی تا جان در بدنشون هست مدیرن. خلاصه مدیر شدن در نظام مقدس زیاد ربطی به سواد و تحصیلات نداشته تا الان لااقل. دانشگاه البته با شکل کنونی یک پدیده غربی است. این رو همه میدونیم. همون شما میدونی یعنی همه میدونن دیگه. کی جرأت داره بگه نه؟ یعنی چی دانشگاه به شکل کنونی غربیه؟ انگار دانشگاه باید به شکل همون مکتبخونه‌های 200 سال پیش باشه. اخلاق علمی ما در محیط‌های علمی در گذشته چجوری بود؟ بعد که شیوه غربی وارد کشور شد اخلاق علمی ما چجوری شد؟ اخلاق علمی ما در گذشته چجوری بود؟ در اون دوره‌های گذشته شاگرد در مقابل معلم دو زانو می نشست. آهان، پس برای همینه که الان هم هر کس میاد اونجا شما دو زانو میشونشون رو زمین، چون دارین مطابق اخلاق علمی 100 سال پیش بهشون درس میدید. با اینکه محیط‌های علمی و اینا محیط‌های آزادی بوده دیگه، الان هم حوزه‌های علمی همین جوره. یعنی حوزه‌های علمی هم محیط‌های علمی هستن. آره، ما میگیم باشه. خب ادامه بدین لطفاً. درس که ما میدیم همه طلبایی که تو درس نشستن حق اشکال کردن دارن، اشکال هم میکنن، داد میکشن، حرف میزنن، اشکال میکنن، ایرادی هم نداره، کسی هم این رو عیب نمیدونه. کسی هم اینو عیب نمیدونه. کسی اگر جرأت کنه به شما ایراد کنه که حداقل 5 سال حصر خونگی میشه. این بوده است در گذشته، اما در عین حال شاگرد در مقابل استاد خاشع بود، خاضع بود. این مال گذشته اخلاق علمی ما و اخلاق دانشگاهی دیرین ماست. درک ایشون از اخلاق علمی اینه که دانشجو دو زانو بشونه جلو استاد، خاشع باشه. اخلاق علمی اینه که علمت رو به خاطر پول در اختیار نظامی که حتی به مردم خودش هم رحم نمیکنه نذاری، مثل امید کوکبی، و حاضر باشی به خاطرش بیفتی زندان. به هر حال این سطح درک ایشون از دانشگاه و دانشجوه و همین نوع تفکر در سراسر این سخنرانی موج میزد. لکن در دوره جدید تعداد معلمایی که از دست شاگردشون کتک خوردن، چه در مدارس متوسطه چه در دانشگاه، یا اساتیدی که به دست دانشجوشون چاقو خوردن، بعضی کشته شدن، کم نیست. یعنی اخلاق علمی به کلی تغییر پیدا کرد. اتفاقا این مواردی که بهش اشاره فرمودین در همین دوره نظام مقدس اتفاق افتاده. یعنی دستپخت خود نظام مقدسه. دانشجویان و دانش آموزانی که همین کارا رو کردن کسانی بودن که 9 سال تا دبیرستان تعلیمات دینی و قرآن خوندن و در دانشگاه هم 6 واحد معارف اسلامی و 2 واحد متون اسلامی و 1 واحد قرآن گذروندن. غربی ها برای دانشگاه ما برنامه‌ریزی داشتند. اینم که من عرض میکنم از روی اطلاع و محاسبه عرض میکنم، این حرف منبری و سخنرانی نیست. نه، این رو
تحقیق کرده است. خود ایشون هم میدونن که حرفای منبری و سخنرانی بدون تحقیق و مطالعه است. 36 سال از روی همین منبر دارن برای سرنوشت ملت تصمیم میگیرن. بنده چون کتاب زیاد میخونم، همینطور کتابایی که دستم میادم تو میشینم میخونم. اگر اون کتاب ها رو میخونی برای اینکه یه چیزی به علمتون اضافه بشه، میشد اسمشو گذاشت تحقیق. ولی وقتی اون کتاب ها رو میخونین برای اینکه ببینین کجاش به فلسفه شما نمیخوره، اسمش تحقیق نیست. اونها میخواستن دانشگاه محل پمپاژ افکار غربی باشه و سبک زندگی غربی باشه. خب تا حدودی هم در یه جاهای موفق شدن، در این تردیدی نیست. اون کسانی که در رأس کار بودن، به خصوص در همون دوره تأسیس دانشگاه در زمان رضاخان، اونا کسایی بودن که سرتاپا معتقد به غرب و به تمدن غربی بودن که حرفاشون شنیدید. خوشم میاد هنوز میگین رضاخان و اعتراف میکنید دانشگاه رو اون آورد به ایران. خوب شد این کار کرد واقعا. اگر این کار نکرده بود شما الان 36 سال بود که برای برگزاری همین نماز جمعتون آلاخون بالاخون بودین. یعنی بعد از 36 سال نتونستین یه جا برای این منبر نماز جمعتون بسازین که از اونجا افکار اسلامی رو پمپاژ کنید. اما جالبه که همین ایشونی که اینقدر ناراحتن که چرا در زمان رضاخان از دانشگاه غربی الگوبرداری شده بوده، آخر همین سخنرانی اساتید کشور رو به الگوبرداری از همون سیستم غربی دعوت کردن. بنده شنیدم اونجا در جلسه دفاع دانشجوها صاحبان صنعت میان شرکت میکنن، دفاع رو گوش میکنن. از همون جا که این داره دفاع میکنه، از همونجا باش قرارداد میبنده. یعنی اینجور میقاپند دانشجوی فارغ التحصیل آماده به کار رو. صنعت ما هم بایستی به این معنا توجه بکنه. این کار هم فعالیت لازم داره. این فعالیت آقایون وزرا در دولت لازم داره. بله، ضمیر ناخودآگاه هست دیگر، چه می شود کرد؟ برگردیم به اون بحث قبلیمون. دستگاه پهلوی در دوران نهضت اسلامی در واقع تمام توجهش به حرکت اسلامی بود، با او معارضه میکرد، با چپ‌ها و مارکسیست‌ها و اینها مدارا میکردند. خب اینا هم به اون مدارا جواب دادن. خیلی هاشون رفتن تو دفتر فرع پهلوی عضو شدن، خیلیشون رفتن توی صدا و سیما در تلویزیون رادیو عضو شدن. اینا هم البته راه اومدن، همشون یه توبه نامه نوشتن اومدن بیرون، بعضن دستبوسی هم کردن. اما چون سواد آکادمیک درست حسابی نداشتن نمیشد هیچ جای عضوشون کرد. برای همین با همین نشر افکار مذهبی یک سدی بودن در برابر همون مارکسیست ها که تهدید اصلی به حساب میمدن. یعنی یه جورایی همون نخودی خودمون. خب انقلاب اسلامی که به پیروزی رسید در سال 57 دنیا رو تکان داد. این بدون مبالغه اینجوره. یعنی واقعا پیروزی اسلام در ضمن یک انقلاب و تشکیل یک حکومت بر پایه اسلام، این اصلا دنیا رو تکون داد. بله، هنوز هم داره تکون میخوره. اونم چه تکونی. اما یه نکته راجع به این انقلاب اسلامی وجود داره و اونم اینه که از اون روز تا همین امروز همه مسلمان‌ها دارن همدیگر رو میکشن، مخصوصا در همین جنوب غربی آسیا یا خاورمیانه. همه ثروت‌ها و پول‌های نفتشون هم داره دود میشه میره رو هوا. برگردیم به همون دانشگاه. حالا با این دانشگاه ما چه بکنیم که بتوانیم از این دانشگاه برای ایجاد تمدن نوین اسلامی بهره ببریم؟ چون هدف اینه دیگه. هدف اینه؟ هدف چیه دقیقاً؟ هدف ایجاد یک حاکمیت اسلامی است که بتوانه جامعه رو به جامعه مورد نظر و آرمانی اسلام تبدیل بکن. حاکمیت اسلامی، حاکمش هم باید یه کسی مثل شما باشه دیگه، یه فارغ التحصیل حوزه. حالا بعد از 36 سال حاکمیت اسلامی بر این دانشگاه کشور، ما باید الان یک ثمره یا ثمراتی از این اخلاق آرمانی اسلامی در جامعه ببینیم دیگه. بریم یه سری بزنیم به کف جامعه. در این خیابان دلالانی هستند که برای برخی از پزشکان بیمار میبرند، اون هم از نوع خارجیش. یه مریض کویتی داشتم. عمل شامل داره. شما
اگه با مریض بیا اینو بریم یه نگیر والا غیره. بگو چقدر گرفتی دیگه؟ مثلا میگه من عمل چش دارم، چقدر میگیری میبری برای 20%. 20 از دکتر میگن، از خودش که نه اصلا. گرونترین عملی که بوده چقدر بوده؟ چقدر در آوردی؟ 35 میلیون تومان. بعد تو چقدرشو گرفتی؟ 7 تومان. 7 میلیون. آره. این داستان یک خیابانی به اسم پرستار یکمه در شهر مقدس مشهد. در این خیابان که در شهر مقدس مشهد، دکترها یعنی کسانی که تحصیلات عالیه‌شونو در دانشگاه‌های تحت حاکمیت اسلامی گذروندن، پول میدن که براشون بیمار بیارن، کمیسیون میدن و با سلامتی مردم بازی میکنن. این اخلاق علمی ایناست که میگه معنویات از همه چی مهمتره. فکر نکنید فقط همین یه مثالا. وقتی برخی پزشکای غیر متعهد تیشه به ریشه بیمار، بیمه و دست آخر به نظام سلامت برخی از میزنن. متخصصین قلب میگن سیتی آنژیو عوارضش کمتره و هزینه کمتری هم برای بیمار آب میخوره و از اون طرف همین متخصصین میگن آنژیوگرافی عوارضش بیشتره و هزینه بیشتری هم برای بیمار به دنبال داره. یعنی یه سیتی آنژیو حدود 1.5 میلیون تومانه و یه آنژیوگرافی حدود 3 میلیون تومان. گفته میشه برخی از پزشکان برای سود بیشتر خودشون بیماران رو از همون اول میفرستن آنژیو. یادش بخیر، یه زمانی بود پزشکا یه مطب هم در محله‌های کم درآمد نشین شهر داشتن و اونجا مردم رو مجانی معاینه میکردن. بعضیشون حتی داروی مجانی هم به مردم میدادن. اما اون پزشکا تحت اخلاق علمی غربی تربیت شده بودن. فعلا در درجه اول، در نگاه اول کشور خودمون، ما میخواییم یک کشوری بشه که به اون خطوط آرمانی اسلام برسه، که این خطوط آرمانی یک چیز مطلوب و شیرین است برای هر انسان متفکری. یعنی هر کسی که بشینه فکر کنه، مطالعه کنه، از این وضع آرمانی جامعه اسلامی لذت میبره. بله واقعا الان هممون داریم لذت میبریم. اشکال اینجاست که وقتی به این آقایون میگی آقا الان وضع جامعه زیاد لذت بخش نیست بلکه ذلت بخش هم هست، میگن خب هنوز نرسیدیم به اون خطوط آرمانی اسلام. که بعد که میگی آقا بعد از 36 سال چطور هنوز نرسیدیم، پس قراره بالاخره کی برسیم؟ میگن اگر شما درست تلاش کنی میرسیم انشاءالله. البته در تمام این دوران یه عده‌ای واقعا دارن لذت میبرن. آقای بزرگ بعد از این حرفا تازه رسید به پاسخ گزارش هایی که قبل از این سخنرانی بهشون داده بودن. بنده آدم با تجربه‌ای شدم به تدریج در این مسائل گزارشگیری. بله، فقط این مسائل گزارشگیری نیستش که شما بعد از 26 سال به تدریج با تجربه شدی درش. خیلی مسائل دیگه هم هست. تازه این مسائلی هستش که هنوز هم شما مثل همون 26 سال پیش هستی درش. اما مسئله اینجاست که در حاکمیت اسلامی عالی ترین و مهمترین مقام کشور میتونه برسه به یه آدم بی تجربه. خب شما ملاحظه کنید استعمار بلای بزرگی بود که بر سر کشورهای منطقه آسیا و آفریقا و آمریکای لاتین فرود آمد. استعمار چیز عجیبی بود. این استعمار رو کی به وجود آورد؟ علم. البته در ادامه گفتن که منظورشون از علم بی جهته و از اون نتیجه گیری کردن دانشگاهایی که تحت تاثیر علم غربی هستن علم بی جهت تولید میکنن و از همین فلسفه بافیا. به هر حال بعد از خوندن این روزها از روی منبر بالاخره رسیدن به یک موضوع واقعی و قابل لمس. دنبال علمی باشیم که برای کشور لازم است و نافع است، نه برای فقط حال کشور، بلکه برای 10 سال بعد، 20 سال بعد کشور. ممکنه ما در 20 سال بعد یک نیازی داشته باشیم که اون نیاز از امروز باید تحقیقاتش شروع بشه. اگر امروز تحقیق نکردیم، اگر امروز خودمون رو آماده نکردیم، اون وقتی که لازم داریم دستمون خالی خواهد بود. بله این سخن متینی است، منطقیه، از شما بعید بود واقعا. راجع به این مسائل انرژی هسته‌ای که بحث بود در چند سال قبل از این، 2-3 سال قبل از این، بعضی‌ها میگفتن ما که این همه نفت داریم. آمریکایی‌ها هم همینو گفتن. اتفاقا آمریکایی‌ها میگفتن ایران این همه نفت داره، میخواد چیکار کنه انرژی هسته‌ای رو. بنده گفتم خب ما امروز دست به
سیاه و سفید انرژی هسته‌ای نزنیم، پس فردا که نفتمون تموم شد اون وقت بریم انرژی هسته‌ای رو گدایی کنیم. آهان، پس اینم گفتیم برای اینکه ماجراجویی‌های هسته‌ایتون رو توجیه کنید که اینقدر هزینه گذاشت روی دست مردم، آخرش هم برجام شد. خب اینجا لازمه یک تفحصی کنیم در نیازهای امروز کشور تا متوجه شیم شما با این تفکر در زمینه‌های دیگه چقدر آینده نگری داشتی. سالانه 1.5 برابر حجم سد لطیان معادل 95 میلیون متر مکعب آب شرب شهر تهران در شبکه‌های فرسوده هدر می‌رود. این 143 میلیون متر مکعب آبی است که با استانداردهای شرب تصفیه شده. یعنی نه تنها آب داره هدر میره، بلکه اون پولی هم که صرف تصفیه این آب شده داره هدر میره. در چه مقیاسی؟ به اندازه یه دریاچه مصنوعی هر سال. چرا؟ چون لوله‌های اصلی سوراخن، پوسیدن و در طی 36 سال گذشته تحت یک رهبری بی تجربه کسی به فکر بروز رسانی این شبکه نیفتاده. و چند سالیه که رها بودن فاضلاب شهر پردیس محیط زیست این منطقه رو با خطر جدی روبرو کرده. مسیر لار داشتیم برمیگشتیم، آب فاضلاب برخورد کردیم که گوساله از آب فاضلاب خوردن. آب می آمد بیرون گوسفند خورد، 500 متر جلوتر رفت تلف، همینجا 40 تا از ما بریدیم. دامی که در حال عبور از منطقه بودن از این آب استفاده میکنن و در حقیقت باعث اتلاف اون دام هم شده. خیلی راحت میشد همون 5-6 سال پیش که داشتن این شهرک رو احداث میکردن آینده نگری میکردن و یه تصفیه خونم کنارش میساختن. اما از اونجایی که در نظام مقدس فقط معنویات مهمه، هر چیزی که از معنویات بکاهد حذف میشود. مردم هم دامشون رو نیارن اونجا. اما مشکل فقط به اینجا خلاصه نمیشه. محیط زیست منطقه رو به خطر انداختن. خطرات بهداشتی مطمئنا واسه انسان هم داره. بوی تعفن بدی، مخصوصا تابستون. کشاورزی ما کلا داره نابود میشه. البته این فاضلابا یه مقداری قنات ما رو آلوده کردن فقط برای شرب. الان اینجا اگر که کسی عبور کنه یا بچه بیاد اینجا برای بازی مطمئنا آلوده میشه. جمع شدن جوندگان موذی در منطقه میشه و حشرات و اینها هم در حقیقت با این آبها جمع میشن که اونها همه آلودگی ایجاد میکنن. مردم هم همینجوری اونجا تو این آلودگی زندگی میکنن. مهم نیستش که، مهم اینه که تحت رهبری داهیانه ایشون ما الان دست زدیم به سیاه و سفید انرژی هسته‌ای و این در ابعاد کلان جامعه است. حالا یه محله چند صد هزار نفری هم از مشکل فاضلاب رنج ببرن، یه محله است دیگه. کلاس‌های بدون بخاری در روزهای سرد پاییز. سیستم گرمایش چیزی نداریم. شوفاژ روشنه؟ نه. مجبور میشیم پتو با خودمون بیاریم. بچه‌ها سرما خوردن، نفری 10 تومن گفتن بدید تا بخاریاتون رو راه بندازیم. خیلی از بخاری‌های مدارس لنگ چند تا لوله و 1 متر شیلنگن. بخاری هست ولی نه شیلنگ نه لوله، هیچی نداره. لوله بخاری ما خودمون خریدیم. ظرف امروز تا فردا باید وصل بشه. در مقابل این بخاری‌ها 100,000 بخاری غیر استاندارد دارن جولان میدن. گاز بخاری انقدر بوش بد بود داشتیم ما خفه می‌شدیم، درو باز گذاشتیم. بخاری زمینی‌ها همه آتش گرفته بودن. استاندارد نیست الان این لوله. بس پلاستیک استفاده کردیم که حتما باید از بسای فلزی استاندارد استفاده بشه. آینده نگری برای 20 سال که هیچ. برای 20 روز بعدم نمیشه تحت حاکمیت اسلامی برای رسیدن به آرمان‌های اسلامی. اون وقت ما باید باور کنیم که شروع فعالیت‌های هسته‌ای نظام مقدس برای آینده نگری بوده. البته برای آینده نگری در حفظ نظام مقدس بوده، چون بمب اتم تضمین امنیت نظام‌های دیکتاتوریه. من گفتم اگر این نفتی که ما داریم ما نداشتیم اونا داشتن و نفت احتیاج داشتیم، نفت رو به ما بطری میفروختن، ما حالا بشکه تون میفروشیم، تونی انقدر. اینا اگر ما احتیاجی به این نفت داشتیم همین نفت سیاه رو به ما بطری میفروخت. اتفاقا دارن میفروشن همون بطری منتها به شکل بنزین. در حالی که وزارت نفت مجوز واردات روزانه 10 میلیون لیتر بنزین رو داده، اما اسناد منتشر شده در بعضی سایت ها نشون میده متوسط واردات روزانه این فرآورده نفتی به کشور این ماه به بیشتر از 17 میلیون لیتر در روز رسیده. همون 10 میلیون لیتر در روز میشه 3 میلیارد و 650 میلیون لیتر یا بطری در سال. اگر همین پولی که در این 20 سال صرف انرژی هسته‌ای کردین صرف صنایع نفتی و بروزرسانی پالایشگاهامون کرده بودین، الان نه نیاز به واردات بنزین استاندارد داشتیم از خارج به همون کشورهای استکباری و نه نیاز داشتیم که دست به دامن همون کشورهای استکباری بشیم تا بیان در صنایع نفتیمون سرمایه‌گذاری کنن تا تولید نفتمون بیاد بالا.
در خوشبینانه ترین حالت بعد این رو به حساب بی تجربگی آقای بزرگ گذاشت. بگذریم. بعد از این موضوع آینده نگری، آقای بزرگ رسیدن به اون موضوعی که از همه بیشتر دوست دارن راجبش حرف بزنن. کار فرهنگی رو بعضیا در داخل دانشگاه با کنسرت و عرض کنم که اردوهای مختلف اشتباه گرفت. خیال میکنن کار میگن باید دانشجو شاد باشه. ایشون کلاً با شادی مشکل دارن. بر همینه که در این 25 سال گذشته یه دونه مراسم شادی در بیتشون نگرفتن، اما هر 3-4 ماه یه بار مراسم عزاداری میگیرن. اما درک ایشون از کنسرت در همین حده. فکر میکنن فقط برای شادیه، یا مثلا دختر پسرها با هم رابطه برقرار کنن. از کسی که تو عمرش یه دونه کنسرت هم نرفته بیشتر از این نمیشه توقع داشت. در این زمینه کاملا بی تجربه هستن. اما در حاکمیت نوین اسلامی، حاکم اسلامی میتونه در همه امور دخالت کنه، حتی اگر هیچ دانشی در اون امور نداشته باشه. شاد بودن برای هر محیطی چیز خوبی است، اما چه جوری، به چه قیمتی؟ اسلام انسان رو شناخته است که حکم حجاب رو داده، که حکم عدم اختلاط زن و مرد رو داده. بله، عوضش اجازه داده با بچه 9 ساله ازدواج کنی، یعنی رابطه جنسی برقرار کنی، یا 3-4-5 تا زن رسمی بگیری تا دلتم بخواد غیر رسمی. بر مبنای همین شناخت اسلام 85% رساله ایشون و باقی نشانه‌های خداوند راجع به همین رابطه زن و مرده. به هر حال کسانی که در عمرشون در هیچ اردوی دانشگاهی شرکت نداشتن و تا حالا یه دونه کنسرت هم نرفتن، همینقدر درک دارن راجع به این جور چیزا. اما لازمه یک توضیحی در این موارد داده بشه. کنسرت صرفاً برای شادی نیست. هدف اصلی اجرای زنده موسیقیه و بیشتر یک حرکت هنری به حساب میاد. هستن کنسرت هایی که در اون اصلا موسیقی شادی نواخته نمیشه. اما حتی اگر نواخته هم بشه، شما چه مشکلی با شادی مردم داری؟ به نظر میرسه این آقایون بیشتر با خود موسیقی مشکل دارن تا با کنسرت. و اما در مورد اردوی مختلط، برگزاری اردوی دانشگاهی برای شناخت علمی از درس مورد نظره. حالا اگر دخترها هم در این کلاس دارن درس میخونن، معنیش این نیستش که برگزاری اون اردو به خاطر نزدیکی دختر و پسر هاست. این آقایون در حقیقت با حضور دخترها در دانشگاه مشکل دارن، نه با برگزاری اردوی مختلط. کوهنوردی مختلط، اردوی مختلط، گاهی حتی خارج از کشور. نه، کار فرهنگی ماهیت دیگری داره، مفهوم دیگری داره. مسئولین فرهنگی دانشگاه ها بفهمن چه کار میکنن. ماهیت کار فرهنگی دانشگاه چی باید بشه؟ شما بفرمایید چی کار باید بکنن؟ دانشگاه باید کار فرهنگیش اینجوری باشه که افرادی رو تربیت کنه، انسان مؤمن، متخلق، اخلاق خوب. کار فرهنگی این نیست که اینا رو تامین کنه. انقلابی بار بیارن. کار فرهنگی درست اون نیست که جوان ما رو انقلابی بار بیاره. این کشور انقلاب کرده. انسان مؤمن، متخلق، انقلابی که تا حالا 10 بار تعریفش عوض شده، اینا همه خروجی داستانه. راهکار برای رسیدن به این انسان مؤمن و متخلق و انقلابی چیه؟ معتقد به آرمانها، دوستدار کشورش واقعا دوست داشته باشه، دوستدار نظام، دارای بصیرت و عمق دینی و سیاسی. این جوان بایستی در نگاه دینی و نگاه سیاسی عمق داشته باشه. عمق داشتن در نگاه دینی و سیاسی و بصیرت داشتن یعنی حرفای ایشونو چشم بسته قبول کنید و اگر سوال بپرسین یعنی بصیرت ندارین. اگر هم انتقاد کنین که واویلا یعنی دشمنید. خلاصه تعریف ایشون از کارهای فرهنگی همینها بود و هیچ راهکاری ارائه ندادن، همین حرفای کلی. من البته خبرهایی که به من از بعضی از دانشگاه ها میرسه اینها رو نشان نمیده. کاری کنید فضا بیفته دست مؤمن جوان، مؤمن انقلابی خوشروحیه، مؤمن با انگیزه دارای احساس عزت به نفس، متدین. یکی از بزرگترین مسئولیتاتون اینه، کاری کنید که این مجموعه های مؤمن
و سرشار از ایمان به انقلاب و به اسلام، اینها حرف اول رو بزنند. ده کردن این کارا رو. همین سهمیه بسیج و جانباز و شاهد برای همین کارا بوده دیگه. مشکل اینه که همین بسیجی ها وقتی باسواد میشن براشون سوال پیش میاد و بعدن میفهمن این نظام مقدس از اساس مشکل داره. بعد اون موقع شما بهشون میگی بی بصیرت. یعنی برای با بصیرت بودن یا باید بی سواد بود یا تظاهر به بی سوادی کرد. بالاخره توجه داشته باشید برادران و خواهران عزیز من، دانشگاهی‌های عزیز. بنده به دانشگاه علاقه‌مندم. من از دیرباز هم معتقدم به دانشگاه، هم بسیار علاقه‌مندم. بدانید دانشگاه و دانشجو امروز آماج بزرگترین توطئه هاست. از چی میترسین انقدر؟ بعد از 36 سال یه چیزی ساختین خودتون هم ازش میترسین؟ این دانشگاه ها رو که به غیر از بناش همه چیزو خودتون درست کردین. نظام آموزشیشو 10 بار تا حالا فیلتر کردین. این استادا از 10 تا فیلتر رد شدن تا حالا. این دانشجوها دست پروردی تمام و کمال نظام مقدس هستن. در جنگ نرم مهمترین سلاح بصیرته. این بصیرت سبب میشه تا ما در جنگ نرم نرمی اون رو چی؟ در واقع نرمی جنگ سبب غفلت از اصل جنگ نشه. تنها اشخاص با بصیرت میتونن اون دستهای فولادی رو زیر دستکشهای مخملی تشخیص بدن. آهان، پس بصیرت باعث میشه همه چی صفر بشه و نرمی اون دیگه حس نشه. باشه. این هم 2 کلمه بود از پدر خانوم دوماد. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی میکنند و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.